بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، بینندگان از ارجمند شبکه جهانی شارجه، خدمت شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما هستم. در این برنامه در مورد آداب رفتار با حیوانات صحبت خواهیم کرد. دین اسلام دین رحمت هست، دین مغفرت هست، دین خوبی هاست، نه به انسان بلکه حتی به حیوانات. انسان وظیفه داره که به حیوان هم، به هر جانداری به خوبی رفتار بکنه. دین اسلام این عادت و این امر رو به ما کرده که هر انسان مسلمانی باید با حیوانات به خوبی برخورد بکنه و رفتار بکنه و نباید هیچ جانداری رو مورد اذیت و آزار قرار بده، چه برسه به اینکه انسان باشه، بلکه حیوانات هم باید از دست انسان‌ها در امان باشند و به خوبی و به راحتی زندگی کنند. امروزه متاسفانه ما میبینیم که کرامت انسانی جریحه دار شده. دیگه انسان کرامت نداره، بلکه حیوانات ممکنه بیشتر از انسان‌ها کرامت داشته باشن. شما در دنیا وقتی میبینید یک حیوان برای کشتنش یا برای مردنش چه غوغایی به پا میکنن، در حالی که ممکنه صدها هزار نفر کشته میشن ولی کسی صداش در نمیاد. اسلام دین رحمت است و یکی از این جنبه ها اینه که انسان نسبت به زیردستانش، نسبت به حیوانات دیگر، نه که انسان، ما الان در مورد حیوان صحبت میکنیم، اسلام امر کرده که نسبت به حیوانی که در زیر سلطه توست، در اختیار توست، باید رحم داشته باشی، شفقت داشته باشی و اونو اذیت و آزار نکنی. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرمایند ارحموا من فی الارض. از البته بعضی احادیث عام هست در مورد همه چی، ولی احادیثی که خاص هست در مورد حیوانات هم ما اشاره خواهیم کرد. حدیثی که به طور عموم در مورد رحمت و شفقت نسبت به کلن انسان و حیوان است، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میفرماید ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. یعنی شما به اون چه در روی زمین است رحم بکنید تا اون که در آسمان است به شما رحم بکنه. یعنی انسان وقتی که نسبت به هم نوع خودش، نسبت به جانداران دیگر رحمت و عطوفت داشته باشه، خداوند به او رحم خواهد کرد، او رو مورد رحمتش قرار میده. در حدیث دیگری رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرمایند من لا یرحم لا یرحم. دقت کنید، این خیلی مهمه. دو کلمه بیشتر است. من لا یرحم لا یرحم. کسی که رحم نمی کند به او رحم نمی شود. یعنی اگر انسانی باشه که بی رحم باشه، هرگز انتظار رحمت نداشته باشه. انسانی که ظالمه، انسانی که انواع و اقسام ظلم و ستم ها رو روا میکنه، به زیردستانش ظلم میکنه، به زیردستان زور میگه، نباید انتظار این داشته باشه که در فردای قیامت به او رحم کرده بشه. نه، من لا یرحم لا یرحم. کسی که رحم نمی کند به او رحم نخواهد شد، مورد رحم قرار نمیگیرد. پس اینو باید دقت کرد. در حدیث دیگری رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرماند من رحم ولو ذبیحة عصفور رحمه الله یوم القیامه. دقت کنید، اینجا در مورد حیوانات میگه که من رحم ولو ذبیحة عصفور رحمه الله یوم القیامه. میگه کسی که رحم بکند ولو به کشتن یک پرنده، ذبح کردن یک پرنده، سربریدن یک پرنده، در هنگام سربریدنش به او رحم بکنه، رحمه الله یوم القیامه، خداوند در فردای قیامت به او رحم میکند. پس دقت کنید، حتی هنگام
ذبح کردن حیوانات و سربریدن پرندگان باید دقت کرد که ما اونها رو مورد اذیت و آزار قرار ندیم، اونها عذاب نبینند، به راحتی اونها رو سر ببریم. پس در اینجا هم اگر شما رحمت داشته باشی و دقت بکنی که هدفت اینه که زود سرشو ببری، این پرنده راحت بشه، به خوبی سرشو ببری و در دل تو این رحم هست، خداوند در فردا قیامت به تو رحم خواهد کرد. پس ما باید دقت کنیم، حتما به حیوانات رحم بکنیم. امروزه بسیاری از خصوصا افرادی هستند که شاید سرگرمی اونها شکار کردن حیوانات و پرندگان اینا باشه، خصوصا در هنگامی که این حیوانات یا پرندگان فصل زاد و ولدشون هست، فصل بچه داری هست، فصل تخم گذاری است، فصل اینه که پرنده بچه کوچک داره یا شکار بچه کوچک داره، احتیاج به سرپرستی داره، احتیاج به شیر مادر داره. اینو ما باید دقت کنیم و در این هنگام، خصوصا هنگامی که دولت ها اعلام میکنن که شکار از فلان به حساب تاریخ تا فلان تاریخ ممنوع هست، چون میدونن که در این فصل یا در این فاصله حیوانات بچه میذارن، پرندگان تخم میذارن، بچه های کوچک دارن، نیاز به سرپرستی دارن. پس اینا رو ما باید دقت بکنیم، از هوا و هوس نفس خودمون این کار رو نکنیم. اگر شما پرنده ای رو شکار بکنید یا حیوانی رو شکار بکنید بچه کوچک داشته باشه، فردای قیامت شما مورد مؤاخذه قرار خواهید گرفت، چون رحم نکردید واقعا به این حیوان، رحم به بچهش نکردید. آیا شما خودتون راضی هستید که این گونه بر سر شما بیاد؟ انسان باید دقت بکنه به خودش، اینو قیاس بگیره بر خودش رو جای اون حیوان بذاره. اگر من مثلا جای اون حیوان بودم، بچه کوچکی داشتم، آیا راضی می شدم کسی بیاد منو شکار بکنه؟ نه، اینو باید دقت کرد. پس حتما انسانی که رحم دل داره در فردای قیامت 100% مورد رحمت الهی واقع میشه. پس ما دقت بکنیم هرگز به دیگران ظلم نکنیم، حتی اگر حیوان باشه. از دیگر آداب رفتار با حیوانات خوراک دادن به حیوان است و آب دادن به حیوان است وقتی که گشنه بشه یا تشنه بشه، و این کمترین چیزی است که ما میتونیم به حیوانات بدیم و خوراک و آب بهشون بدیم. میگه از ابو هریره روایت است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم روزی فرمودند بینما رجل یمشی به طریق اشتد علیه العطش. میگه شخصی در بیابان داشت میرفت و از شدت گرما خیلی تشنه شد و در اونجا چاهی رو پیدا کرد و وارد چاه شد و آب خورد و بیرون اومد. بعد از اینکه بیرون اومد دید که سگی از شدت تشنگی زبونش بیرون اومده و از شدت تشنگی داره خاک میخوره. این مرد گفت که مسکین این سگ چقدر تشنه است که همونطور که من اینقدر تشنه بودم چی بلایی داره به سرش میاد و چی داره میکشه از تشنگی. میگه این شخص دوباره رفت تو چاه و کفشش رو پر از آب کرد و با دهانش گرفت و اومد بالا از چاه و به این سگ آب داد. این سگ تشکر کرد از این، یعنی عمل این شخص، از خداوند شکرگزاری کرد. فشکر الله له فغفر له، یعنی شکرگزاری خداوند کرد که انسان یا حیوان زبان بسته است ولی شکر خدا میکنه. هر جنبنده‌ای، هر حتی جمادی شکرگزار الهی است و تسبیح الهی میگن و به خاطر این عملش و خوبیش به این سگ که آبی داد به این سگ، خداوند او را مورد آمرزش قرار داد. در حدیث دیگری ما داریم که رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرمایند فی کل ذات کبد حرا اجر،
یعنی در هر حیوانی که یا هر جنبنده‌ای که زنده هست و احساس تشنگی میکنه اجر هست. ذات کبد یعنی دارای حیات است. کبد یعنی همون جگر، ولی اینجا مقصود اینه که در هر حیوان زنده‌ای، هر جنبنده زنده‌ای که احساس تشنگی میکنه، اگر انسان به اون آب بده اجر هست، پاداش هست و ثواب داره. در حدیث دیگری در مورد زن فاحشه‌ای هست که پیامبر صلی الله علیه و آله فرمودن ان امرأة بغیا رأت کلبا فی یوم حار یطیف ببئر قد ادلع لسانه من العطش فنزعت له بموقها فغفر لها یا فغفر لها. میگه زن بدکاری سگی رو دید که در روزی که خیلی گرم بود داره دوری از شدت تشنگی دوری چای داره میگرده و زبانش از شدت تشنگی بیرون اومده. این زن اومد و کفشش رو بیرون آورد و آب از چاه برای اون سگ آورد و به خاطر این عملش خداوند او رو مورد رحمت و مغفرت قرار داد. از دیگر آداب رفتار با حیوانات اذیت نکردن به حیوان است. ما هرگز نباید حیوانات رو مورد اذیت و آزار قرار بدیم یا اونها رو عذاب بدیم. عذاب دادن حیوان خیلی خطرناکه و عقاب داره و عقوبت داره. حالا خیلی هستن که در بعضی کلیپ ها من دیدم که میان یک الاغی رو میگیرن و بنزین روش میزنن، آتیشش میزنن، زنده زنده آتیش میزنن و حیوان بدبخت زبان بسته از شدت عذاب میدوه و این دویدن خب باعث میشه که بیشتر آتش شعله ور بشه و این گونه شکنجه میدن این حیوان زبان بسته را. این خیلی جرم بسیار سنگینی است و عذاب دردناکی در فردای قیامت در انتظار چنین افرادی هست که این کارا میکنند. اسلام هرگز اجازه نداده که ما این گونه حیوانات رو مورد اذیت و آزار قرار بدیم. یا مثلا یک گربه رو مثلا میان به دنبش چیزی میبندن و آتیش میزنن یا موشی، فرقی نمیکنه. تو اگر میخوای اون حیوان رو بکشی خلاص تیر خلاص بزن و او رو راحتش کن، دیگه شکنجه نده او رو. و این درست نیست. نه با زدن درست است، نه این که ما او رو گرسنه بکنیم یا این که ما بیشتر از طاقتش بارش کنیم. اینها اصلا درست نیست و از یک انسانی که مسلمانه و ادعای اسلام میکنه و ادعای مسلمانی میکنه بعیده که چنین کارهایی انجام بده. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند عذبت امرأة فی هرة سجنتها. دقت کنید، این نتیجه شکنجه دادن به حیواناته. عذبت امرأة فی هرة سجنتها حتی ماتت فدخلت فیها النار. میگه پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند که زنی به خاطر اینکه اومد یک گربه رو زندانی کرد و به او چیزی نداد تا اینکه اون حیوان مرد، اون گربه مرد، به خاطر همین این زن عذاب دید در فردای قیامت و به خاطر همین کارش وارد جهنم شد. حالا به خاطرش میگه لا هی اطعمتها و سقتها، نه بهش خوراک داد نه بهش آب داد. اذ حبستها، زیرا زندانیش کرده بود. ولا هی ترکتها، و حتی آزادش هم نگذاشت که بره تأکل من خشاش الارض، که از به حساب خار و خاشاک اون زمین بره چیزی بخوره. زندانیش کرد و او رو شکنجه داد تا اینکه مرد. پس به خاطر همین وارد جهنم شد. پس ما باید دقت بکنیم که هرگز حیوانات رو اذیت آزار نکنیم. از دیگر آداب
رفتار با حیوانات اینه که ما هرگز بیشتر از تحملش و طاقتش بارش نکنیم و این درست نیست. در ما روایت بسیاری داریم میگه که زمانی شتری حالا اومد و از صاحبش شکایت کرد به نزد رسول خدا که این خیلی بار من میکنه و خوراکی درستم به من نمیده و پیامبر صلی الله علیه و سلم توبیخ کرد اون صاحب اون شتر رو و حتی میگه زمانی سهل ابن حنظلیه روایت میکنه میگه رسول خدا صلی الله علیه و سلم عبور کرد و شتری را دید که قد لحق ظهره به بطنه، یعنی از شدت حالا گرسنگی یا از شدت اینکه زیاد بارش میکردند یعنی پشتش دیگه به شکمش چسبیده بود. یعنی این مثال در نهایت لاغری و بدبختی میزنن که قد لحق ظهره به بطنه، یعنی پشتش دیگه به شکمش چسبیده بود از شدت گرسنگی و از شدت اون بار زیادی که برش حمل می شده. رسول خدا صلی الله علیه و سلم وقتی چنین دید به صاحب اون شتر یا در اون جمع فرمودن اتقوا الله فی هذه البهائم، از خداوند بترسید در مورد این حیوانات، نسبت به این حیوانات تقوای خدا پیشه کنید، خدا ترس باشید. البهائم المعجمه، این حیوانهای زبان بسته که زبان ندارن که شکایت بکنن گله بکنن بهت بگه ای صاحب من این بار من زیادیه یا من گرسنمه یا من تشنمه. میگه پیامبر صلی الله علیه و آله میفرماید از خدا بترسید، ترس خدا داشته باشید، رعایت بکنید حقوق این حیوانات رو، بهشون این همه ظلم و ستم نکنید. داری بار ازش میکشی، بارش میکنی ولی خوراک بهش نمیدی یا بیشتر از طاقتش بارش میکنی. پس دقت کنید، ما یعنی حیوان وقتی که بار ازش میکشی یا سواری ازش میکشی به راحتی به خوبی ازش سواری بکش، یا اینکه بارش میکنی لااقل خوراک خوبی بهش بده، غذای خوبی بهش بده، آب بهش بده درست حسابی، نه اینکه فقط بار ازش بکشی و تمام. این حیوان زبان بسته تو صاحبش هستی، فردای قیامت مؤاخذه میشی. خداوند سوال ازت میکنه که این حیوان چرا این همه بدی بهش کردی، این همه بهش ظلم کردی. و ظلمم تاریکی های فردای قیامت و ظلم و ظلمات یوم القیامه. از خداوند بترسه انسان در مورد این حیوانات و به حیوانات خوبی بکنه. انشالله که این درس مورد توجه و استفاده شما ایزان قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.